یه وقتایی آدما فکر میکنن خیلی زرنگه، حق کسی رو میخورن، دل کسی رو میشکنن، حق و ناحق میکنن، اما نمیدونن که دنیا حساب کتاب داره. تقاص قانون نانوشته زندگیه. ببینید فوری نمیاد، با سر و صدا نمیاد، اما یه روزی یه جایی، از جایی که اصلا فکرش هم نمی کنیم، زندگی همون درد و همون بی‌عدالتی رو بهمون میچشونه. واقعا حق الناس شوخی نیست. ناله دل مظلوم بی صداست، اما راهشو بلده، مستقیم میره بالا پیش خدایی که حواسش به همه چیز هست. خیلی مراقب باشیم تاوان اشتباهات ما رو و تقاص دل شکستنای ما رو عزیزانمون نده.